نیروهای اسرائیلی به سراسر کرانه باختری حمله کردند و در جریان حمله دست کم 9 تن کشته شدند. اسرائیل میگه این عملیات رو برای مقابله با زیرساخت‌های گروه‌های تروریستی انجام داده و در روزهای آینده هم ادامه میده. اسرائیل کاتس، وزیر خارجه اسرائیل، جمهوری اسلامی رو متهم کرده که به دنبال گشودن جبهه دوم علیه اسرائیل در کرانه باختریه. اما ببینیم چه تحولاتی باعث شد که اسرائیل این عملیات نظامی رو در کرانه باختری شروع کنه. اسرائیل از آغاز جنگ تقریبا هر روز به کرانه باختری حمله کرده، اما عملیاتی که از دیشب آغاز شد یکی از گسترده ترین هاست. آژانس امنیت اسرائیل شیمبت و پلیس مرزی در این عملیات با ارتش اسرائیل همکاری داشتند. به گزارش جرزالم پست، اسرائیل این عملیات رو در واکنش به بمبگذاری انتحاری ناکام 10 روز پیش در تل آویو انجام داده که حماس و جهاد اسلامی مسئولیتش رو بر عهده گرفته بودند. عملیات ارتش اسرائیل در شمال کرانه باختری و با تمرکز بر اردوگاه‌های پناهندگان در نزدیکی شهرهای جنین و تولکرم انجام شده. ارتش اسرائیل میگه نیروهاش در این مناطق از زمین و هوا به افراد مسلح حمله کردند. مواد منفجره‌ای رو که کنار جاده‌ها کار گذاشته بودند خنثا کردند و مقادیر زیادی سلاح رو کشف و ضبط کردند. بر اساس این گزارش دست کم 4 نفر در حمله هوایی به اردوگاه فاره و 5 نفر دیگر هم در حمله‌های پهپادی یا درگیری مسلحانه در تولکرم و جنین کشته شدند. وزیر خارجه اسرائیل در ایکس نوشته این کشور باید همانطور که با زیرساخت‌های تروریستی در غزه مقابله می‌کنه، کار مشابهی هم در کرانه باختری انجام بده. به گفته این مقام اسرائیلی، تهران در تلاش با قاچاق اسلحه از اردن به کرانه باختری جبهه جدیدی در شرق علیه اسرائیل ایجاد کنه. تا به حال گزارش‌های متعددی درباره تلاش جمهوری اسلامی و متحدانش برای قاچاق سلاح و پول به شبه نظامیان فلسطینی منتشر شده. تهران و گروه‌های نیابتیش از بیش از 10 سال پیش با استفاده از شبکه‌های پیچیده قاچاق که شامل مسیرهای زمینی و هوایی به گروه‌های فلسطینی مثل حماس و جهاد اسلامی سلاح و پول می‌رسونند. همینطور که می‌بینید در یکی از این مسیرها این تسلیحات با عبور از عراق و سوریه به اردن قاچاق می‌شن و از اونجا به دست شبه نظامیان در کرانه باختری می‌رسند. این در حالیه که به دلیل سالها جنگ در سوریه تحت حکومت اسد کنترل زیادی روی مرز سوریه و اردن وجود نداره. این مسئله به تهران کمک میکنه به راحتی تجهیزات و تسلیحات را از این منطقه عبور بده. دریافت کننده اصلی سلاح‌های قاچاق شده از تهران هم در کرانه باختری گروه جهاد اسلامی که می‌دونیم اصلی ترین متحد حماست. در کرانه باختری 19 اردوگاه آوارگان فلسطینی وجود داره که در این نقشه مشخص شدن. اسرائیل معتقد جمهوری اسلامی با قاچاق پول و سلاح به این اردوگاه ها در تلاش تا جبهه‌ای در شرق اسرائیل علیه مراکز پرجمعیت این کشور به وجود بیاره. به گفته مقام های مرزی اسرائیل و اردن، قاچاق سلاح و اسلحه از مرز دو کشور در سالهای گذشته به شدت رو به افزایش بود، همونطور که میتونیم ببینیم. به گزارش مرکز مبارزه با تروریسم، سازمان‌های تبهکار با استخدام افرادی از میان فلسطینی‌های کرانه باختری و اعراب بادیه‌نشین در اسرائیل و اردن این سلاح‌ها رو از مرز رد می‌کنن و به دست گروه‌های شبه نظامی می‌رسونن. اما این تحولات و حمله اخیر اسرائیل به کرانه باختری رو با قسطان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون بررسی میکنیم. آقای آشور، حمله اسرائیل رو به این گستردگی به کرانه باختری چطور میبینید؟ آیا خواسته جنگ رو به اون منطقه بکشه یا واقعا نگرانی از باز شدن جبهه دوم وجود داشته؟ ببینید، جبهه جدیدی که اگر هم باز بشه بسیار جدی نخواهد بود. یعنی اون شبیه اون چیزی که در شمال هست یا اون چیزی که در غزه هست، این توانایی رو فلسطینی‌ها در غزه ندارن و اصولاً حتی اگر سلاح ایرانی هم وارد اونجا بشه بسیار محدود خواهد بود، بخاطر اینکه اردن اصولاً از این هم ضرر میکنه. یعنی اردنی‌ها اصولاً جلوی اون رو میگیرن و اون سلاحی که از طریق اردن ظرف سال‌های گذشته به این منطقه وارد شده بسیار محدود بوده. برای اینکه اسرائیلی ها میخوان اینجا حمله بکنن و جلوی تشکیل در واقع نیروی قوی تری در این منطقه رو بگیرن، این ممکن هستش.
اما صحبت این که اینها میترسن که مثلا غزه دومی بشه یا جنوب لبنان بشه، این در واقع از واقعیت بسیار دور هستش. اما به طور کلی سیاست اسرائیل این بوده که ظرف حداقل 20 سال گذشته آقای نتانیاهو و تندروهای دیگه این هستش که اصولا این مناطق اشغال شده نیستن، بلکه اینها رو میخوان جزوی از کشور اسرائیل اعلام بکنن و تمایلی در واقع به اون راه حل دو کشور ندارن. برای این سیاست در همون راستای در واقع اون سیاست هستش که اینها نه تنها در غزه بلکه خاصتا در کرانه باختری که اینها ادعا میکنن در آینده باید جزوی از اسرائیل باشه، اینجا حملاتشون افزایش دادن. یعنی حتی اگر هم اونجا تهدیدی برای اینها وجود نداشته باشه، اصولا به نفعشون هست که اونجا وضعیت بدتر بشه، جنگ اونجا اتفاق بیفته، به خاطر اینکه هدف اعلام شده اینها این هستش که اون مناطق رو ضمیمه اسرائیل بکنن و بدون بیرون راندن فلسطینی ها از اونجا اصولا این امکان پذیر نخواهد بود. برای این فرصتی هست برای اسرائیل که اون سیاست هایی رو که ظرف سالهای گذشته بارها و بارها اعلام کرده که ما خواستار این هستیم که اینجا تشکیل نشه دولت فلسطین بلکه ضمیمه خاک ما بشه، اونها رو در واقع بیاد و عملی بکنه و فرصتی بسیار مغتنمی برای اینها هستش. به نظر من این قضیه اصلی و دلیل اصلی ورود اینها در واقع به این جنگ شبه جنگ غیر با غیر نظامیان در واقع با شبه نظامیان در این منطقه هستش و همین هم دلیل اصلی این هستش که حکومت اسرائیل و همچنین ارتش اینها اجازه میدن که شهروندان غیر نظامی اسرائیلی هم هر روز به فلسطینی ها حمله بکنن و زندگی اینا رو سخت‌تر بکنن. برای این هدف اینها در واقع این هستش که اصولا فکر میکنین چقدر این رو میبینین آقای آشور که اونجا این اتفاق بیفته، یعنی اون منطقه کرانه باختری هم به این شکلی که شما میگین اسرائیل میخواد پیش بره؟ تا اینجا یک کار ظرف از زمانی که اسلو امضا شد در واقع ظرف حدود 30 سال گذشته اسرائیلی ها در واقع همون کاری رو که میخواستن انجام بدن و تعداد در واقع شهروندانشون رو از کمتر از احتمالاً 100 هزار نفر به حدود 700 هزار نفر رسوندن. در واقع اون وضعیت رو در روی زمین عوض کردن. الان هم در همون راستا ادامه داره برنامهشون، در عمل موفق بودن. برای این حداقل اطراف قدس شرقی رو ما میدونیم که اینها به طور کامل یهودی کردن. بقیه این رو هم این حکومت آقای نتانیاهو بارها وزراش اعلام کردن. آقای نتانیاهو به طور مستقیم این خودش اعلام نمیکنه، خاطر اینکه آمریکایی ها بهش فشار میارن، ولی بارها وزرایی که داره، احزابی که داره، رسانه هایی که وابسته به اینها هستش بارها گفتن که این منطقه اصولا کرانه باختری جزوی از اسرائیل هستش و ما این رو به فلسطینی ها برای کشورشون نخواهیم داد. و در همین زمینه هم موفقیت هایی داشتن، همونطور که هم ظرف 30 سال گذشته موفق شدن بیشتر از 500 هزار نفر رو به این منطقه منتقل بکنن و جمعیتشون رو اونجا افزایش بدن. اصولا اون اتفاقی که در گذشته افتاده من فکر میکنم ادامه خواهد داشت و اینها در همین راستا سعی میکنن که اینجا هم در واقع یهودیان رو افزایش بدن و در مرحله ای احتمالاً در آینده وقتی مناسب باشه وضعیت در آمریکا برای اینها و وضعیت بین المللی احتمالاً حداقل مقدار زیادی از این زمین‌های اطراف قدس شرقی رو ضمیمه خاک خودشون بکنن.